سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید من. در این ویدیو به سواحل زیبای کاستابلانکا اسپانیا اومدم با این هدف که بتونم یه سویت آپارتمان بخرم و یه جورایی یه سرمایه‌گذاری در اسپانیا داشته باشم. از اونجایی که این موضوع برای ایرانیان زیادی حائز اهمیته تا اونجایی که شد سعی کردم اطلاعات بروز و جامعی رو پیشکش شما دوستان عزیزم بکنم و به همین خاطر این ویدیو یکم طولانی شد، اما امیدوارم تا آخر این ویدیو در این سفر کنارم باشید. نزدیکترین و سریعترین پرواز رو پیدا کردم. تورنتو، زوریخ، آلیکانته. 12 ساعت طول کشید تا برسم به این شهر زیبا و آفتابی. آپارتمانی رو واسه 14 روز اجاره کردم در مرکز شهر تورویخا و بعد از مکالمه‌ای که با صاحب خانه داشتم بهم پیشنهاد داد که اگه بخوام میتونه بیاد پیشوازم و از فرودگاه که 40 کیلومتر فاصله داشت منو برسونه خونه. اسم این آقا اولگ هست که در ویدیو بعدی بیشتر باهاش آشنا میشیم. فقط اینو بگم با اولگ دوستان خیلی خوبی شدیم. بعد از یه روز سخت و پرفشار خیلی عالی استراحت کردم. آب و هوای اینجا واقعا عالیه. من همیشه دلم میخواست کنار دریا زندگی کنم. البته نه هر دریایی. مثلا نه دریای شمال. چندین بار در هلند به کنار دریا رفتم ولی دلم بیشتر گرفت. بگذاریم اینجا اصلا دوست ندارم از کشورهای شمالی و یا غربی صحبت کنم. این ویدیو مخصوص جنوبه، مخصوص آفتاب و دریاست. اونم دریای مدیترانه با مردم باحالش. آپارتمانی که اجاره کردم 5 دقیقه فاصله داره تا لب دریا. فقط حیف که ویو دریا نداره. راجع به این شهر قبلا در ویدیوهام توضیح دادم ولی به صورت خیلی خلاصه 100,000 نفر جمعیت داره و پایتخت روسی زبانان اسپانیاست. ساعت 10 با ایجنت بنگاه ملکی اسپاناتور قرار داشتم و از اونجایی که من آن تایم بودن خیلی واسم مهمه زودتر راهی شدم و در رستورانی روبروی دریای مدیترانه صبحونه رو میل کردم. واقعا زندگی کنار دریا شگفت انگیزه. Thank you so much. Thank you. Goodbye. Have a nice day. Have a nice day. رأس ساعت 10 به سر قرار اومدم و اینجا بود که سرگئی رو دیدم. امروز قراره 3 الی 4 تا خونه رو با هم ببینیم و از اینجا به بعد ویدیو به زبان روسیه ولی من براتون همشو ترجمه میکنم. سفر چطور بود؟ حالتون چطوره؟ حالم خیلی خوبه، مرسی. خونه که داریم میریم ببینیم تقریبا 7 دقیقه با ماشین تا مرکز شهر. محله‌ای که داریم میریم خونه های ویلاییش بیشتره، فاصله بین خونه هاش هم بیشتره. توی مرکز شهر تمام خونه ها جفت همن و تراکم جمعیت خیلی زیاده. اما اینجا برای کسیه که بیشتر دوست داره جای آرومی زندگی کنه و برای اجاره هم خیلی ارزونه. الان داریم میریم یه استودیو رو نگاه کنیم. قیمتش فکر میکنم 66,000 تاه. یه سری خونه ها هم هست که اسمشون بونگالاست، یعنی همون خونه های حیاطدار خودمون که از 120 به بالا شروع میشه. خونه های بونگالا معمولا طبقه پایینشون حیاط داره و طبقه بالاشون میتونن روی سقفش دوباره یه خونه دیگه بسازن. بیشتر مردمی که این خونه های توی این محله رو انتخاب میکنن معمولا یا برای اجاره دراز مدت یا برای استراحت که دور از هیاهو باشه اینجا رو انتخاب میکنن، به دلیل اینکه اینجا یکم از ساحل دوره، تقریبا 1 کیلومتر.
куда-то мы спускаемся, мы ходим к пляжу. Но нужно в любом случае пройти. ساختمون سال 1989 اما داخلشو خیلی تمیز کردن. دوستان ببخشید توی این قسمت دوربینم باتریش تموم شد و مجبورم از فیلمی که از موبایلم گرفتم استفاده کنم. تمام خونه‌های اسپانیا معمولاً با اسباب فروش میرن و با تعمیرات خوب. اما بعضی موقع صاحب خانه ها میگن که من وسایل رو میخوام ببرم. تقریبا خونه 27 متری رو داریم نگاه میکنیم با قیمت 67,000 یورو. Ремонт хороший. И есть у нас тоже, да, встроенный шкаф небольшой для хранения там уличной одежды, либо да, швабры каких-то, да. такую можно сдавать за... اینجا بود که پرسیدم ببخشید این خونه رو چقدر میتونیم اجاره بدیم؟ توی های سیزن شبی تقریبا 60 یورو که میشه ماهی 1800 یورو و اگه واسه لانگ ترم تقریبا 400 الی 450 یورو میشه اجاره داد. من از این گزینه اصلا خوشم نیومد. خب داریم میریم خونه دوم رو ببینیم که تقریبا مرکز شهر تورویخا هست. طبقه 1 اسپانیا که به طبقه ایرانی میشه طبقه 2. میتونم اینجا فیلم بگیرم؟ بله، کسی نیست. این خونه هم یه استودیو حساب میشه، یعنی اتاقی نداره مجزا. اینجا تراسش رو بزرگ کردن و یه تخت توش گذاشتن و به همین دلیل بزرگتر نشون داده میشه. تا اونجایی که متوجه شدم توی جنوب اسپانیا یکی از نکات مهم برای خرید خونه اینه که آفتاب از کدوم طرف به خونه بتابه. مثل این خونه که به سمت جنوبه و آفتاب خیلی این خونه رو روشن کرده. همونطور که میبینید هیچ چراغی روشن نیست و خونه خیلی روشنه که یکی از نکات خیلی مهمه. اینجا هم سرگی داره به من میگه که اگه بخوای میتونی این دیوار رو ورداری و فضا اینجا خیلی بیشتر میشه. از سرگی خواستم که مشخصات این خونه رو بهم بده از قبیل مساحت و قیمتش. قیمت این خونه 68,000 یورو و مساحتش 27 متره که واسه من خیلی عجیب بود. 100 یورو مالیات خونه در سال و 20 یورو کامونیداد. کامونیداد همون سیستمیه که تعمیرات خونه و اگه خونه استخر داشته باشه تعمیراتش و نگهداریش میشه. فکر میکنم این گزینه بهتر از گزینه یکه چون حداقل توی مرکز شهره. این خونه تقریبا 80 یورو شبی میشه اجاره داد و 600 یورو به صورت ماهیانه حداقل میشه اجارهش داد. دوستان یه مسئله‌ای هست به نام آکوپاس که من فارسی نتونستم پیدا کنم. آکوپاس ها کسایی هستن که به صورت غیر قانونی وارد خونه میشن، خونه‌ای که خالیه و اونجا زندگی میکنن و در قانون اسپانیا ذکر شده که هر کسی 48 ساعت بیشتر توی یه خونه متروک یا متروک یا نه متروک زندگی کنه حق این رو داره که دیگه اونجا بتونه زندگی کنه.
و صاحب خونه باید دیگه از طریق دادگاه و شکایت کشی روند رو پیگیری کنه که تقریبا 2 سال 3 سال طول میده. این یه معضل خیلی بد توی کشور اسپانیاست، یه قانون خیلی بده و شهردار بارسلونا هم خودش از اون افراد بوده. اینجا از سرگی پرسیدم که بیمه اینجا چی کار میکنه و بهم توضیح داد که بله شما میتونی بیمه بگیری و اگه کسی بیاد توی خونه زندگی کنه یا همون آکوپاس ها خیلی زندگیشون سخت‌تر میشه، چون بیمه اجازه داره برق یا آب اون خونه رو قطع بکنه، چون دیگه باید بیمه پول اون رو بده و یکم روند تسخیر این خونه دوباره برای شما آسان‌تر میشه. ولی به هیچ عنوان شما نمیتونید حمله ور بشید و حتی به خونه خودتون که اومدن تسخیرش کردن برگردید و با دعوا بخواید این خونه رو برگردونید، چون اون زمان پلیس شما رو دستگیر میکنه و شما رو دادگاهی میکنن. یه معضل خیلی بزرگیه که حالا توی ویدیو دوباره توضیح میدم، ولی به صورت کلی بهترین راه حل برای این قضیه گذاشتن دزدگیر و دوربینه. اینجا به ما اطلاع دادن که یکی از خونه هایی که میخواستیم بریم ببینیم به قیمت 57,000 تا فروش رفت. اینجا از سرگی پرسیدم راجع به این خونه های ویلایی توی این شهر. این خونه ها خیلی جالبن که طبقه پایین حیاط دارن و طبقه بالا پشت بومشون رو به صورت قانونی دوباره میتونن بسازن، ولی به پول من نمیخورد، چون که قیمت های اینجا از 120,000 به بالا شروع میشه و معمولا تمامی خونه ها نیاز به تعمیر داره. Еще вопрос по поводу новостройки. Да. Какие сейчас цены начинаются? От сколько? سرگی میتونم راجع به خونه های نوساز که در حال ساخت هستن بپرسم که قیمت ها از چقدر شروع میشن و آیا به صورت اقساط میشه خرید؟ چون شنیدم شروعش از 20%. بله، قیمت ها از 200 یا 220 هزار یورو شروع میشن که این حداقل قیمته و 10% مالیات، یعنی حداقل کل قیمت میشه 240 الی 250 هزار یورو. دپوزیت از 10,000 یورو شروع میشه و قسط اول در طی ماه اوله که باید 20% باشه و بعد دوباره بعد از 3 ماه 20% و پول باقی مونده زمان تحویل کلید خونه است. شهر تورویخا من رو به یاد کشور مالت میندازه. من اونجا 3 ماه درس خوندم و خاطرات خیلی خوبی از اون کشور دارم. Одна комната. Отдельная спальня. Бассейн. Паркинг подземный. Она идет сейчас за 74 000. خب حالا رسیدیم به خونه مورد علاقم. تا الان تمام آپارتمان هایی که نشونتون دادم استودیو بودن با متراژ خیلی پایین، اما این آپارتمان با یه اتاق مجزا در بهترین جای شهر، در یکی از بهترین ساختمان های شهر و جای پارکینگ اختصاصی، استخر و تعمیرات جدیدی که داشت من رو مجذوب خودش کرد. با قیمت 74,999 یورو که با مالیات و تمام خرجای اضافه تقریبا 90,000 یورو در می اومد و از بودجه من بالاتر بود. به نظرتون تونستم بخرمش؟ پس تا آخر این ویدیو با من باش. از قدم زدن سریع هم میتونید متوجه بشید که چقدر هیجان زدم. شاید برای شما داشتن یه خونه اونم در همچین جایی و یا همچین اندازه‌ای دلیلی بر هیجان زده شدن نباشه، اما واسه من که 2 سال عمرمو گذاشتم توی سرما و گرما کار سخت کردم که بتونم یه سرپناه یا به قول معروف یه سقف بالای سرم درست کنم، خیلی هیجان داره. Muchísimas gracias. А как вы долго начали ездить? 2 года. Ну хорошо, давай. با هر قدم احساس میکردم که دارم به خواستم نزدیکتر میشم، خواسته ای که قبلا همش رو در اوکراین داشتم و شاید برام خنده‌دار بود اگه کسی بهم میگفت یه روز قراره تمام چیزامو از دست بدم و زندگیم اینجوری ورق بخوره. از سرگی پرسیدم که چند سال طول کشید که اینقدر اسپانیایی رو خوب صحبت کنه که بهم گفت 2 سال. اینجا از سرگی خواستم که تمام پروسه خرید و پرداخت مالیات رو برام و برای شما توضیح بده. Дальше дополнительно.
на затраты юриста. برای اینکه راحت تر باشیم قیمت خونه رو 100,000 یورو فرض میگیریم. مالک جدید خونه موظفه که 10% مالیات رو طی 30 روز پرداخت کنه. یعنی بعد از امضا طی 1 ماه فرصت داره که 10,000 یورو پرداخت کنه. هزینه‌های وکیل و ثبت سند، بیمه و گرفتن شماره نیه و کمیسیون بنگاه و رجیستر کنتورهای آب و برق و همه تقریباً بین 4,000 تا 4,500 یورو. یعنی شد 10% که 10,000 تا و 4,500 یورو هزینه‌های غیره. و این یه سیستم مرسوم توی اسپانیاست که حالا اون 4,500 یورو رو رمزگشایی میکنه. 800 تا 1000 تا از این قیمت خرج دفتر اسناد رسمی میشه در روز معامله یا سند زدن. کمپانی ما یا هر کمپانی دیگه‌ای که قانونی کار میکنه باید وکیل داشته باشه که اسناد خونه رو چک میکنه که زیر بدهی بانک نباشه یا از قبیل این سری مشکلات. وکیل کارش اینه که به ما گارانتی بده که بتونیم با خیال راحت سند رو امضا کنیم. همچنین در روز معامله مترجم مورد اعتماد موکل هم باید باشه که شما بتونید تمام و کمال تمام قیدهای سند رو چک کنید. Присутствует на сделке представитель переводчика, соответственно, на ваш язык, который вам нужен, да? То есть, если будет на русском, переводчик на русский. Если вы не говорили на русском, а на персидский, соответственно, стали бы персидский. بعد از معامله تمام قراردادهای آب و برق به اسم شما تغییر میکنه. قیمت این خدمات میشه 1160 یورو. پس یه 1000 تا و یه 1160 یورو. کمیسیون کمپانی ما هم میشه 1000 یورو. تا اینجا شد 3000 یورو. و بقیه‌اش 400 یورو تقریبا رجیستر کردن سند خونه به صورت الکترونیکه که همون وکیل دوباره انجام میده. همچنین هزینه بیمه که بستگی به مساحت خونه داره که اگه یه اتاقه رو فرض بگیریم میشه تقریبا 250 یورو در سال که شامل خدای نکرده همه چیز از قبیل سیل، دزدی و همام اینا میشه. البته به جز آکوپاس یا همون تصرف کننده های غیر قانونی که اون بندش جداست و جدا باید پرداخت بشه. به طور کل و خیلی خلاصه 10% به علاوه 4,500 یورو هزینه خدمات خرید خونه در اسپانیا میشه. Если мы говорим одна спальня, площадь на 50 метров квадратных, 200, может быть 250 евро в год с максимальным покрытием. Пожары, наводнения, воры. خب حالا بریم آپارتمان زیبا رو ببینیم. این آپارتمان خیلی به دلم نشست. تقریباً بی‌نقص بود. 47 متر، طبقه اول. بسیار مدرن و به اندازه. و با اینکه پارک کردن در اسپانیا مجانیه و از طرف شهرداری پولی نیست، اما تابستون به دلیل ازدحام جمعیت توریستی که به این شهر میان جای پارک خیلی کم پیدا میشه. و اینکه این آپارتمان پارکینگ اختصاصی داشت و قیمتش روی همون قیمت کل خونه بود خیلی برگ برنده به حساب می اومد. این دوستان هم از جنوب اوکراین بودن و واسه سرمایه‌گذاری و تعطیلات به اینجا اومده بودن. اینجا فاصلش تا دریا فقط 250 متره. این آپارتمان رو به راحتی میشه 100 یورو شبی اجاره داد و واسه دراز مدت هم میشه راحت 750 الی 800 یورو اجارهش داد. نظرتون رو راجع به این آپارتمان حتما واسم توی کامنت ها بنویسید. در حین تماشای این آپارتمان به سرگئی زنگ زدن و یه آفر خیلی عالی دادن. ولی قبل از اینکه بریم خونه رو ببینیم سرگئی واسهتون از هزینه‌های نگهداری و غیره میگه. اینجا هم من ناراحت شدم چون که یه خونه دیگه ایرم که میخواستیم بریم ببینیم توی همین حین خریدنش. خب بریم سراغ هزینه ها. هزینه اصلی خونه مالیات سالیانه است که بر حسب متراژ حساب میشه. استودیو یا یه خوابه های کوچیک تقریبا سالی 130 نهایتا 150 یورو میشه. هزینه دیگه کامونیداته که همون پول شارژه که بستگی داره ساختمون آیا استخر داره، آیا پارک یا جایی که چمن باشه یا از این قبیل چیزا، یا مساحت خود ساختمون در چه حده. ولی به صورت کلی این ساختمونایی که تا اینجا دیدیم نهایتا 30 الی 40 یورو پول ماهیانه کامونیداتشون میشه. تا اینجا شد 400 الی 500 یورو سالیانه. نحوه پرداختش هم توافقیه که میتونه ماهیانه،
سالانه یا هر 3 ماه یه بار باشه. Всего тоже, если мы говорим про هزینه سوم پول برقه، به صورت ماهانه. چک تقریبیش هم واسه یه خانواده‌ای که از 2 نفر تشکیل شده که کولر هم بخوایم روشن کنیم ولی نه به صورت شبانه روزی، میشه ماهیانه 50 نهایتاً 60 یورو. платится он за هزینه بعدی هزینه آبه که به صورت هر 3 ماه پرداخت میشه، تقریباً 80 الی 100 یورو واسه هر 3 ماه. раз в месяц, кто-то раз в квартал, раз в полгода, раз в год. بردن آشغال ها یکی از هزینه های دیگه است که سالی 2 بار پرداخت میشه، هر بار 25 یورو. Третье, свет платится раз в месяц. هزینه های اضافی اینترنت تقریبا 25 یورو ماهیانه با سرعت خیلی خوب. و دزدگیر که اگه بخواید خونتون رو آکوپاسا تصرف نکنن تقریبا 50 یورو ماهیانه است که دوربین و حسگرها هم شامل میشه. Чтобы он не работал. اینجا پرسیدم که اگه دزدگیر یا همون سیگنالینگ داشته باشیم گارانتی هست که هیچ کس نتونه خونه رو تصرف کنه، که سرگی جواب داد نه و توضیح داد که طی چند سال زندگی نه واسه خودش و نه از هیچ کس هیچ جای دیگه‌ای نشنیده که مشکلی پیش بیاد و یا حتی این دزدگیر کاراییش چیه در عمل. ولی اگه اتفاقی بیفته طی چند دقیقه مامورای شرکت به اونجا میرسن و خودشون یا با حضور شما به پلیس زنگ میزنن و چون کمتر از 48 ساعت گذشته کسانی که ملک شما رو تصرف کردن رو به راحتی بیرون میکنن. Компания. Значит, вот от этой точки, где мы стоим, до квартиры у нас 600 метров на машине. То есть, И пешком оно 600 Пешком? метров будет. ну и пешком. Пешком, может быть, будет ближе, потому что мы Да, пойдем да. по داشتم به بدشانسیم فکر میکردم که یه پیام به سرگی دادم. خونه ای که دیروز قرار بود فروش بره معامله به هم خورده بود. یه آپارتمان اوکازیون از نظر قیمتی، 600 متری خونه قبلی که جاش مرکز شهر بود. البته سرگی میخواست بهم ثابت کنه که با ماشین 600 متره، ولی من بهش ثابت کردم پیاده هم همون 600 متره. Вот. Есть бассейн. 800 متری ساحل، ساختمانی که استخر داره، هرچند کوچیک. Да, она небольшая. خیلی خونه کوچیکیه. استودیویی که یه اتاق از توش در آوردن، تقریبا 30 متره و آشپزخونه‌ش هم جداست و میشه یه استودیو بزرگ از توش دوباره در آورد. Квартира студия, да? ولی از همه مهمتر قیمتش بود که جلوتر بهتون میگم، با من باشید. То есть у них выстроена перегородка, и там есть место, чтобы راستی یه چیزی رو میخواستم بهتون بگم. نمیدونید چقدر بهم کیف میده الان تو تورنتو یا آمستردام مردم با کاپشن میرن بیرون ولی ما توی ماشین کولر باید بزنیم. больше. Это как раз будет большой выпуск, мне кажется. У меня все видео на канале 3 минуты, там 4 минуты. به سرگی گفتم این بلندترین ویدیو در کانال یوتیوب من میشه. Длинные выпуски. Не любят. دوستان امیدوارم تا اینجا از ویدیو لذت برده باشید. خیلی سخته هم به خونه ها توجه کردن هم فیلم گرفتن و ازتون خواهش میکنم اگه ویدیو واسهتون مفید و جذابه حتما لایک کنید و کامنت بذارید. نظر تک تکتون واسم مهمه. Где-то 400-500 метров есть два супермаркета. Ну, то есть пешком можно, если что, сходить купить. کنار این ساختمونم دارن یه خونه جدید میسازن. البته میتونه هم بد باشه هم خوب. طبقه 3 اسپانیایی، البته خوبه که آسانسور داره. С вами есть лифт. Ну и, соответственно, да, у нас вид будет на سوپرمارکت هم تقریبا 400 الی 500 متری این خونه است. Видите, у нас Да, да, да. безопасно. اونجا استخر قرار داره ولی سرگی پیشنهاد داد که ما از بالا نگاه کنیم. داخل ساختمون شدیم و همونطور که میبینید با توجه به اینکه خونه ها قدیمی هستن خیلی خوب و تمیز نگه داشته شدن. راستی هزینه نگهداری این ساختمون ها همه روی حساب همون کامونیدات که قبلا عرض کردم. Следующий вариант, который с вами будем смотреть, третий, я сказал, да. Следующий вариант, который посмотрим, там неплохая квартира. Вот, она недалеко от нашего офиса. راستی آپارتمان بعدی احتمالاً واسه شما خیلی جالبه. یه آپارتمان بزرگ تقریباً 50 متری با تعمیرات عالی و قیمت خیلی پایین که حالا جلوتر متوجه میشین چرا این قیمت. Супермаркеты, все есть. Вот. Да. Но там проблема вот именно как раз в том унитазе. Вы посмотрите, в каком состоянии. به سرگی گفتم واسه آکوپاسا باید یه همچین چیزی رو بذاریم روی در. Секунду, я включу свет. Здесь
она пустая, она без мебели. Здесь надо сделать, соответственно, перепланировку небольшую. Вот. Но я سرگی اینجا توضیح میده که اینجا تعمیرات لازم داره. همه چیز باید عوض بشه. تمام دیوارا رو که برداریم فضای باز خوبی ایجاد میشه. اینم ویوش. حالا واسه چند ثانیه تنهاتون میذارم آپارتمان رو نگاه کنید و ازتون یه خواهش دارم. ازتون خواهش میکنم نظرتون رو راجع به قیمت توی قسمت کامنت ها بنویسید. همین الان ویدیو رو استاپ کنید و بنویسید که فکر میکنید قیمت این آپارتمان چقدره. بعد که نوشتین دوباره پلی کنید. цена интересная. Я думаю, это мы сегодня дешевле 60 тысяч ничего не видим. То есть у нас идет отдельная кухонка небольшая. Ну, тоже удобно. Вот. Ну опять же, да, пока тут нет еще холодильника. Надо понимать, что надо куда-то نوشتین؟ холодильник. Совсем, да. Вот. خب حالا من باید قیمت واقعی این آپارتمان رو بگم. آماده این؟ Я бы снес вот эту. این ارزون ترین آپارتمان حال حاضر در مرکز شهر تورویه خواست. قیمتش فقط 57,000 یوروه. حالا راستشو بگو، درست حد زده بودی یا نه؟ В любом случае, у нас отдельная с вами кухня. Она отдельная. Да? حالا میرسیم به نظر خودم. آشپزخونه بسیار کوچیک بود و خیلی خیلی خونه احساس خفگی میده. البته مطمئنم که اگه تمامی دیوارهای داخل رو برداریم خیلی بزرگتر به نظر میرسه و از طرفی سرویس دستشویی خیلی بزرگی هم داره. سرگی پیشنهاد داد که سرویس دستشوییشو کوچیک‌تر کنیم که اتاق بزرگتر بشه. همچنین گفت اینجا شاید بتونیم تخفیفم بگیریم. ولی فکرامو که کردم دیدم 18,000 تا فرق این و آپارتمان قبلیه. از طرفی اون خیلی بزرگتر بود، پارکینگ هم داشت، تعمیرات هم لازم نداشت. تعمیرات توی کشور اسپانیا خیلی گرونه و اگه بخوام اینجا رو به سلیقه خودم در بیارم همون 15 الی 20,000 یورو میشه. حالا شما بگید کدومش عقلانی تره؟ این خونه با قیمت 57,000 تا یا خونه قبلی قیمت 75,000 تا؟ Я так думаю, не обещаю, но мое такое видение. و در کل این دوتا گزینه آخری خیلی بهتر از اون دوتا اولیا بودن. И возможно здесь можно что-то еще и поторговать. سرگی میگه شاید بتونیم تخفیفم بگیریم. Для меня пока, если деньги есть, конечно, راستی این خونه رو میشه 500 الی 600 یورو اجاره داد به صورت دراز مدت. Да. то за 15, конечно. Но там же площадь побольше, ребят. Она И паркинг. И паркинг, и Не, ну тут, конечно, выгоднее, намного Он выгоднее. и локация. از منش سرگی خیلی خوشم اومد. بهش گفتم از گزینه قبلی خوشم اومد و اون توی قلبمه. بهم گفت درسته که به قلبت گوش میدی ولی عقل میگه این بهتره و واسه سالهای اول زندگی خودتو زیاد تو خرج ننداز. مهم اینه که از داشتت استفاده کنی و گزینه‌ای رو انتخاب کنی که фعلا در توانته. حالا بعد میتونی عوضش کنی. Хорош, ну, Там хорошая организация. да, но чуть-чуть далековато, если без машины там были, например, да. Ну, там нужна машина. Здесь не надо. можно обходиться спокойно без машины, общественный транспорт. تمپ خرید و فروش خونه و آپارتمان در جنوب اسپانیا خیلی خیلی رشد کرده. همینطور قیمت‌ها به شدت در حال افزایشه. البته دلیلش هم مشخصه. آب و هوای عالی، کیفیت بالای زندگی در عین کم بودن قیمت‌ها. No cierres. Excuse me, I cannot speak Spanish. Hola, hello. ¿Tienes la visita? Yes. Ah, vale, ok. Vale, vale. ¿Tienes las llaves? Sí. Ok, de acuerdo. А это уже другие, да? Que no cierre la puerta. Ну, хороший вариант. Это ты سرگی خبر داد مالک آپارتمان قبلی هیچ تخفیفی نمیده ولی این یکی 1000 یورو کم میکنه. 70 лет. Студия или одна комната? Одна комната. Можно торговать. خب حالا بریم خونه بعدی رو ببینیم با قیمت 72,000 یورو ولی بسیار بزرگ و شیک.
اما قبل از اینکه بریم خونه رو ببینیم یه سری به آفیس اسپاناتور زدم تا سلامی کرده باشم. لازم به ذکر این کمپانی به هیچ عنوان نیازی به تبلیغ از طرف من نداره. خودشون کانال یوتیوب خیلی وسیعی دارن و مشتریهای اصلیشون اصلا از ایران نیستن که من بخوام واسهشون تبلیغی بکنم و از طرفی منم آدمی نیستم که بخوام تبلیغ چیزی رو بکنم. ماهیت کانال من و ویدیوهایی مثل این در کانالم اینه که شما رو با حقیقت آشنا بکنم، با اطلاعات کامل و جامعی که در حد توان دارم. یه خبر خوب از طرف همکار سرگئی. خونه‌ای که قیمتش 68,000 یورو بود رو یادتونه؟ راستش خودم یادم نمیاد و سرگئی کلی زحمت کشید تا بهم یادآوری کنه کدوم منظورش. مالیات 10% که دیگه یادتونه، یعنی مالیاتی که به دولت باید بدیم که میشه 6800 یورو. حالا خبر دادن که مالکش گفته توی سند 45,000 تا بزنیم بقیه‌شو نقد میگیرم. خب این یعنی 2300 یورو سود، چون مالیاتی که باید پرداخت بشه میشه 4500 یورو به جای 6800 یورو. سود خیلی خوبیه. اما باید توجه کنید که اگه این کارو بکنید یه سری مشکل هم به وجود میاد. فرض بگیریم سال دیگه خونتون رو میخواید بفروشید و احتمالاً تا اون موقع این خونه‌ای که 68,000 تا خریدید شده 90 الی 100,000 تا. اون موقع است که احتمالاً باید مالیات بر سود فروش ملک رو پرداخت کنید که البته اونم یه سری راهنمایی هایی هست که واسهتون اگه جالب بود میتونید واسم بنویسید. Хорошая квартира на 3 месяца, написать резерв, вы сказали там что подсобираете немножечко. همکار سرگئی بهم گفت اگه خیلی از اون 75 تایی خوشت اومده میتونیم صحبت کنیم که دپوزیتش رو الان بدی و قرارداد ببندیم و از مالک خونه خواهش کنیم یه 3 ماه دیگه پرداخت کل رو انجام بدی. اینجا هم داشتیم به همکار سرگئی توضیح میدادیم که چقدر آپارتمان زیبا و خوبی بود و تنها مشکلی که داشت ستون وسط آشپزخونه بود که نمیشد اصلا کاریش کرد. Пока я в Голландии буду жить, то по-любому сдавать ее. Ну, если оттуда красиво, да. До свидания. Скажи ей, где она. بنگاه املاک اسپاناتور مثل بنگاه‌های دیگه هم در قسمت خرید و فروش فعال هستن، هم در بخش اجاره ها. فکر این که بتونم یه آپارتمان اینجا بخرم و تابستونا بدم اجاره و زمستونا خودم اینجا زندگی کنم خیلی بهم انرژی میده. که اینجا همکار سرگئی خانم اولگا بهم گفت ما کمک میکنیم و به صورت کوتاه مدت به بهترین قیمت خونه رو میتونیم بدیم اجاره. خب حالا برسیم به آخرین گزینه امروز. خونه‌ای که اصلاً از ساختمونش خوشم نیومد و همچنین لوکیشنش. داخل ساختمونش خیلی انرژی بدی داشت. خیلی حس بدی داشت. دلیلش رو به خاطر اینکه نجات پرستی نشه نمیتونم در ویدیو بگم. اگه خودتو خیلی باهوش میدونی توی قسمت کامنت ها واسم بنویس. این ساختمون استخر نداره ولی آسانسور داره. البته این آپارتمان توی طبقه 1. Еще раз, у вас паспорт с собой? Паспорт, да? Мы сейчас вернемся в офис. Сейчас подойдем к девочке, которая занимается получением НИИ. سرگئی از من پرسید پاسپورت همراهته؟ گفتم آره. گفت خب پس بریم شماره نیه واسط بگیریم. بدون این شماره نمیشه چیزی در اسپانیا خرید. خب بریم این آپارتمان رو نشونتون بدم.
بزرگترین آپارتمان با بودجه من. تقریبا 50 متر با یه اتاق مجزا، آشپزخونه اوپن. در ضمن این آپارتمان با تمام وسایل فروش میره. قیمتش 72,000 تاست. خود این آپارتمان بدون در نظر گرفتن ساختمون و جاش خیلی شیک و قابل قبول بود. بسیار جادار و نیاز به هیچ تعمیراتی نداشت. مطمئنا اگه ساختمونش بهتر بود و یا در محله دیگه‌ای قرار داشت می‌خریدمش. البته در اون صورت قیمتش دیگه بالاتر از 100,000 تا میشد. خب دوستان، مرسی که تا آخر این ویدیو با من بودین. میخوام یه خبر بهتون بدم. من هیچ کدوم از این گزینه‌ها رو نخریدم و به جاش یه خونه دیگر رو خریدم که توی ویدیوی بعدی بهتون نشون میدم. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. اینجا کانال امادیتو. مرسی که با من سفر میکنی و مرسی که هستی. Если да, то есть у нас большая терраса. Даже за счет террасы может быть чуть побольше.